در قسمت بعد خواهید دید. اگه این کارو انیس نکرده پس اون کیه که توی مختوم آباد با خبرنگار دشمنی داشته؟ آقا گستاخی من رو ببخشید، اما به نظر من اون آدم با شما دشمنی. اون میدونه که قتل این خبرنگار گردنه آقا کوچیک میفته. در خونه من همیشه به روت بازه. هر وقت خواستی میتونی بیای. خیلی ممنونم. به زودی میبینمتون جناب وزیر. آقا زهیر رو به قتل رسوندن. چی؟ تو چی داری میگی؟ گاهی وقتا با دیدنت باورم نمیشه که تو همون اشری هستی که من باش ازدواج کردم. من عوض شدم. انگار تو اصلا عوض نشدی. تو که گفته بودی آدمات مراقبش هستن، پس اون چطور مرد؟ آدمات کجا بودن؟ بگو. آقا من که آدم گذاشته بودم حواسشون بهش باشه، اما نمیدونم اونا چطور اون لحظه نفهمیدن کدوم گوری بودن. آقا یه خورده به من زمان بدید، من طوری به حسابشون برسم که مردم به حالشون گریه کنن. تو هیچ کاری نمیتونی بکنی. راه حلاتم دیدم. اعتماد کردم به تو اشتباه خیلی بزرگی بود. فقط اینو بگو نکنه پشت این قضیه انیس دست داره. نه خیر آقا، نه خیر. آقا کوچیک این کارو نکرده. آقا کوچیک هر کاری کنن من ازش با خبر میشم. آقا این کار یکی دیگه به نظر میرسه. ضمناً آقا کوچیک کسی رو بکشه اونو روی ریل راه آهن میندازه. این آویزون کردن جسد از درخت کار یکی دیگه به نظر میرسه. آقا در ضمن آقا کوچیک همه شب توی پاتوق خودش بوده. من خودم دیدمش که رفته بود. آقا خودم رفته بودم. یادت باشه اگه دروغ بگی جسد خودتو از اون درخت آویزون میکنم. آقا بهتون دروغ بگم که برم توی جهنم؟ من به شما هیچ وقت دروغ نمیگم. شما که میدونید آقا اگه به خاطر مشغله کاریم نباشه من خدمتکار درگاه شما میشم قبله من. اگه این کارو انیس نکرده پس اون کیه که توی مختوم آباد با خبرنگار دشمنی داشته؟ آقا گستاخی من رو ببخشید، اما به نظر من اون آدم با شما دشمنی. اون میدونه که قتل این خبرنگار گردنه آقا کوچیک میفته. آقا اون واسه همین خبرنگار رو کشته که بتونه آقا کوچیک رو متهم به قتل کنه. خدا بخیر کنه. پیداش میکنم. فعلا میتونی بری و من در این مورد فکر میکنم. چشم آقا.
جناب وزیر، فکر کنم اشتباهی با من تماس گرفتین، اینطور نیست؟ این واقعیته که سیاستمدارا اشتباه میکنن، اما دیگه اینقدر نمیتونن اشتباه فاحشی بکنن. پس بفرمایید جناب وزیر، چطوره که یاد من افتادین؟ ببینم همه چی خوبه؟ من میخوام ببینمت. بگو ببینم شهر میای یا من بیام مخدوم آباد. منم میخواستم شما رو ببینم، اما الان زمان مناسبی برای ملاقات نیست. به نظرم باید چند روز دیگه منتظر بمونی. درسته؟ من منتظر میمونم، اما یادت باشه در خونه من همیشه به روت بازه. هر وقت خواستی میتونی بیای. خیلی ممنونم. به زودی میبینمتون جناب وزیر. اما به نظر من اون آدم با شما دشمنی. اون میدونه که قتل این خبرنگار گردنه آقا کوچیک میفته. آقا اون واسه همین خبرنگار رو کشته که بتونه آقا کوچیک رو متهم به قتل کنه. آقا براتون غذا بکشم؟ خانم بزرگ کجاست؟ توی اتاق زهره خانوم هستن. غذاشو خورد؟ نه خیر آقا. خانم کوچیک خیلی تلاش کردن بهشون سوپ بدن، اما ایشون حاضر نیستن چیزی بخورن آقا. باشه میتونی بری. الله اکبر. سبحان الله، سبحان الله، الحمدلله. گوش کن، تو طلاق میخوای؟ پس لازم نیست حرفو اینقدر بپیچونی. واضح میتونی بگی طلاقت میدم. در ضمن اینم میدونم زنایی مثل تو تا طلاق نگیرن نقششون تموم نمیشه. گاهی وقتا با دیدنت باورم نمیشه که تو همون اشری هستی که من باهاش ازدواج کردم. بعد 10 سال از ازدواج پشیمون شدی؟ خیلی دیر نکردی خانم. گاهی وقتا با دیدنت باورم نمیشه که تو همون اشری هستی که من باهاش ازدواج کردم. بعد 10 سال از ازدواج پشیمون شدی؟ خیلی دیر نکردی خانم. نه، من از ازدواجم پشیمون نیستم. ازدواج هر زمانی میشه تموم کرد. از اینکه دوستت دارم پشیمونم، چون میدونم که به این راحتی ها نمیتونم فراموشت کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا بخور. آقا زهره غذاشو خورد؟ شما که میدونین اون چقدر لجبازه. اگه یه بار لج کنه دیگه به هیچ کسی اصلا گوش نمیده. اون به حرف شما گوش میده. تو غذا تو بخور، اونم میخوره. شما تاریخ ازدواجش رو تعیین کردی؟ جشن عروسی که یا آقا؟ میخوام جشن عروسیشو خیلی عالی برگزار کنم. عروسی زهره است. عزیزکم، نازنینم، دخترم عروسه.
جشن عروسی زهره باید خیلی عالی برگزار شه. هر جور خواستی همون کارو بکن. زودتر به خودت بیا. گوش کن. تو طلاق میخوای؟ پس لازم نیست حرفو انقدر بپیچونی. واضح میتونی بگی طلاقت میدم. در ضمن اینم میدونم زنایی مثل تو تا طلاق نگیرن نقششون تموم نمیشه. ماهین امروز خیلی زود برگشتی. برات غذا حاضر کنم؟ نه خیر، من گرسنه نیستم. چی شده؟ خیلی ناراحت به نظر میرسی. ماهین چی شده دخترم؟ چرا گریه میکنی؟ ماهین من و اشر تصمیم گرفتیم که از هم طلاق بگیریم. چی؟ تو چی داری میگی؟ چطور تونستی همچین تصمیمی بگیری؟ اصلا به مریم فکر نکردی که اون چی میشه؟ اصلا به خاطر مریم همچین تصمیمی گرفتیم. نه ماهی، این تصمیمو فقط به خاطر خودت گرفتی. شما هر دوتاتون لجباز هستی. هیچ کدومتون نمیخواین تو این دعوا کوتاه بیاین. و همین لجبازی دلیل شکست شما میشه. به این نمیتونه این تهمتو به من بزنی. امروز رفته بودم که باهاش آشتی کنم. فکر کردم اون هر چی بگه من قبول میکنم به خاطر مریم. اما اون یه جنگ تازه رو آغاز کرد. من خسته شدم. دیگه بیشتر از این نمیتونم سوء تفاهماتشو برطرف کنم. ماهین دیگه حرف طلاقو به زبونت نیار. ببین دخترم، اون داره یه اشتباهی میکنه. تو اشتباه بزرگتر از اونو نکن، وگرنه همه عمر به چشم دخترت یه گناهکار میمونی. میفهمی؟ خب چی کار کنم؟ من چی کار کنم؟ فقط صبر کن. به خداوند اعتماد کن. اون همه چیزو درست میکنه. سلام علیکم آقا. علیک سلام. تو چطوری اینجا آمدی؟ ناراحت به نظر میرسی. چیزی شده؟ آقا زهیر رو به قتل رسوندن. چی؟ کی؟ چطور؟ آقا اینو ببینی. دوستم برام فرستاد. زهیر خیلی آدم خوبی بود. اون توی مختوم آباد برای مظلومین صداشو بلند میکرد. همین دیشب باهاش حرف زدم. اون به هم گفت که جونش توی خطره و میخواد از مختوم آباد جای دیگه ای بره. این کار خانه نیسته.
چون به خاطر خاننیس بود که جونش توی خطر بود. قراره تا کی ادامه داشته باشه؟ اول دایی و زندایی بیگناه هم کشته شدن و بعد مجید و الانم زهیر. بالاخره این تا کی ادامه داره آقا؟ اینطوری توی روستا بارون خون به پا میشه. اما آقا من یه تصمیمی گرفتم که برم به مختوم آباد و از خاننیس انتقام بگیرم. من کار نیمه تموم زهیر رو تموم میکنم، اما نه به اون روش، بلکه با زور و اسلحه تمومش میکنم. نه خیر، تو هیچ کاری نمی کنی. اگه تو هم از اسلحه استفاده کنی پس فرق بین اون و تو چیه؟ آقا باید این فرق از بین ببریم. اگه این فرق از بین نره همینطوری آدمای بیگناه کشته میشن و ما هم جسداشون رو پیدا میکنیم و اون ترس هر لحظه بیشتر میشه. نه خیر، تو دست به هیچ کاری نمیزنی. برای شکست دادن داوود خان باید از قدرت اصلیت استفاده کنی. و تو میدونی قدرت اصلیت چیه؟ رسانه‌های اجتماعی. بچه‌های دانشگاه و دوستاتو جمع کن. علیه داوود خان و پسرش یه تظاهرات قوی و پرقدرت برگزار کن. اونا از زهیر میترسیدن. فکر کن اگه صدها و هزاران نفر علیهشون باشن اونا به چه حالی میافتن. فکر کن. ای بابا. آبجی منو صدا زدین؟ آره اصل، این کتابا رو برات آوردم. فراموش کردم بدم بهت. بگیر. این کتابا حتما گرونن مگه نه؟ اون چیزی که تو کتابا نوشته اگه آدم خوب بخونن و یه چیزی ازش یاد بگیرن پس کتاب گرون به نظر نمیاد. از امروز درساتو شروع کن. من به بهی گفتم که هر روز بهت درس بده، اما تو هم باید بهم قول بدی که تلاشتو میکنی و درستو میخونی. با علاقه زیاد درسامو میخونم. فرصت شکایتو بهتون نمیدم. هرچی هم یاد بگیرم حتما برای شما هم میگم. اگه خوب درس بخونی من کالج ثبت نامت میکنم تا علاوه بر کتابا از مردمم یه چیزایی یاد بگیری. وقتی نخونی چطوری میخوای بنویسی؟ و اگه نوشتن بلد نباشی؟ وقتی من برم شهر چطوری میخوای برام نامه بنویسی؟ من نمیذارم تو بری شهر. هیچ وقت نمیذارم بری. دختر تو دیوونه شدی؟ اگه نرم شهر پس چطور دکتر قراره بشم؟ مگه بقیه دکترها مردن که تو الان میخوای دکتر بشی؟ گوش کن، اگه میخوای دکتر بشی از دکترای همینجا برو یاد بگیر. اصلا لازم نیست که بری شهر. تو رو خدا مگه کسی اینطوری هم دکتر میشه؟ ساکت. پیالا بخور. عالیه. پس منم میتونم مثل سفر دکتر بشم. نکنه حرف اشتباهی زدم. نه اشتباه نگفتی. تو هر وقت بخوای هر چی بخوای میشی. یالا برو شروع کن بخوندن. ممنون. بهی الو. بله ساجد بگو. تو چی داری میگی؟ کی؟ خدای من.
میدونی این تلفنی که باهات حرف میزنم هیچ کی ازش خبر نداره، وگرنه اون روز که کلانتر با من حرف زد گیر میافتادم. واسه همین میگم که با هم تماس نگیر. اگه به خاطر من گیر بیافتی و چیزیت بشه، من نمیدونم خودمو چطور ببخشم. ای اینقدر به فکر منی؟ نه تنها تو، بلکه به فکر همه هستم. اگه کسی به خاطر من کشته بشه، من اینو نمیتونم تحمل کنم. وای بذار بمیرم. اگه به خاطرت بمیرم زندگی ملکه هدر نرفته. دیگه هیچ غمی به جز عشق ندارم. ای یه ذره غم تو به منم بده تا من فراموشت کنم. خدا نکنه تو یه وقتی غمگین بشی. بهت گفته بودم از اینجا فراریم بده، اما تو به حرفم گوش نکردی. آخه کجا میبردمت؟ هر روز که از خواب بیدار میشم تا وقتی بوی خاک این روستا رو استشمام نکنم فکر نمی کنم که زندم. همینجا زندگی کردم، همینجا میمیرم و همینجا توی همین خاک دفن میشم. कब बरसेंगे खुशियों के बादल, दाग ये दिल के धुल जाएंगे। हमसे जो बिछड़े अपने पराए, भूल के रास्ता मिल जाएंगे। तपती रहती जैसा सावन, बरसे मोरे देश है। सखीरे लागी है दिल को बड़ी ठेस। न बना कोई हम नवा, न सुने कोई सदा, टूटे दिल की पीड़ न समझे भेजूं क्या संदेश। न बना कोई हम नवा, न सुने कोई सदा। شما اینجا منتظر اتوبوسید؟ شما که موتور داشتین. آره اما فروختمش. پس بیایید من شما رو میرسونم. نه لازم نیست، من خودم میرم. ممنون. ببینید ما چند باری همو ملاقات کردیم، پس یه خورده بهم اعتماد داشته باشید. موضوع اعتماد نیست. من دوست ندارم از کسی کمک بخوام. بهتون گفتم خودم میرم، شما برید. باشه، هر جور خودتون راحتین. ببخشید، راستش همین نزدیکی ها میرم. میتونید منو برسونید؟ بیایید. شما نگفتید چی کار میکنید. منظورم اینه که جایی کار میکنید؟ بله، من توی شرکت مخابراتیم. اگه ناراحت نمیشید در مورد خانوادتون میتونیم حرف بزنیم؟ دلیل خاصی نداره، فقط واسه شناختنتون میخوام یه چیزایی ازتون بدونم. بابام توی ایستگاه قطار کار میکرد. یه خواهر بزرگ داشتم.
بعد مرگش بابام فوت کرد. مامانم مریض شد. مدتی بیمارستان بود و بعدش اونم منو تنها ول کرد. الان هیچکیو نداره. تنها. راستش خیلی ناراحت شدم. دیگه میرم. ممنونم. خواهش میکنم. خداحافظ. خدا نگهدار. بایسته، ما اینجا منتظر تویم. تو سرتو پایین انداختی داری میری؟ من که هیچ جا نمیرم. آقا هیچی اینجا پیدا نکردیم. اشکال نداره، خودشو پیدا کرده. بقیه چیزا رو هم پیدا میکنه. شما معلوم هست چی دارین میگین؟ اصلا دنبال چی هستین؟ تلاش نکن خودتو به نفهمی بزنی. ما همه چی رو فهمیدیم. چند روزم زیر نظر داریمت. من منظورتون رو نمیفهمم. حتما براتون سوء تفاهم پیش اومده. من حالا میتونین برین. وقتی با ما کلانتری بری همه چی رو میفهمی. اینو با خودتون ببرین. ای بابا، گوشیشو که اینجا فراموش کرده. برم بهش برسونم. دارید چی کار میکنید؟ شما نمیتونین منو اینطوری بازداشت کنید. جناب سروانی یه کاری بکنید. مثل آدم بیا وگرنه به زور میبریمت. کنید دست منو ول کنید. منو ولم کنید. دارید چی کار میکنید؟ کجا میخواین ببرینش؟ میبریمش کلانتری. کجا میخوای بریم؟ مگه جرمش چیه؟ همه پرونده رو اینجا برات توضیح بدم؟ شما مگه همکار ماهین خانم نیستین؟ کاملا درست شناختید. من همکار ایشونم. خودمم میدونستم. شما بدون دلیل این دختر رو نمیتونید جایی ببرید. باید به هم بگید که جرمش چیه. این دختر متهم به حمله به اشر ابراهیم. اگر میخواید بیشتر بدونی بیاین کلانتری. اجان ببرینش. دارید چی کار میکنید؟ من هیچ کاری جناب سروان آخه من هیچ کاری نکردم. بیا بریم وگرنه به زور میبریمت. شما نمیتونید منو اینطوری بازداشت کنید. ولم کنید. جناب سروان من هیچ کاری نکردم. کلانتری رفتی میفهمی. ولم کنید. خواهش میکنم. سارا نگران نباش. من پیشتم. نظرات شما برای ما مهمه. لطفاً اونو با ما به اشتراک بذارید.